سعید قهرمان محمد علی حاج آقایی با اینکه سنش از 60 سال گذشته بود، برای تبلیغ و ترویج اشرف و اشرفیان و راه و آرمان آزادی ایران سر از پا نمی‌شناخت. حاج آقایی بعد از قیام بزرگ مردم ایران از خرداد 88 به فعالیت‌های تبلیغی خود شدت بخشید و شب و روز مردم را نسبت به ماهیت رژیم پلید ولایت تبلیغ آگاه کرد. صدای منو دارید؟ از کوشی یه لحظه بشنوید. بفرمایید. کوشی. شنیدین همه صدا را؟ بله بله، خیلی واضح و خوب. صدا رو داره؟ بله. خیلی خوب، متشکرم ازتون. شعاره که میدارم مرگ مرگ دیکتاتور بود و شعار هر ایرانی آزادی آزادی بود. فردا مجددن براتون ارسال میکنم. شب خوش، خدا نگهدار، به امید پیروزی. خسته نباشید همتون. به همه اشرفیان سلام میرسونم. شهید قهرمان محمد علی حاج آقایی که به دنبال مسافرت کوتاهی که به شهر اشرف داشت، حدود 4 ماه قبل از اعدامش نامه ای را از زندان برای یکی از خواهران مجاهد در اشرف می نویسد و بر عهد و پیمانش با خدا و خلق تأکید می کند. محمد علی حاج آقایی، اوین 350. به خواهران و برادرانم در شهر اشرف، با عرض سلام به برادران و خواهرانم و با تشکر از شما که مرا از خواب 20 ساله بیدار کردید. خواهرم، من به خاطر توهم و ترسی که داشتم نتوانستم به تعهدات خودم برسم و شرمنده برادر و خواهر بزرگ شدم. از طرف من به همه، به ویژه به خواهر و برادر بزرگ سلام برسانید. ذره کوچک از دریای بیکران یگانه 72 تن در مسیر خدا و خلق و با تأسی از سنت همیشه جاودان مجاهدین، من با اعلام اعتقاد و ایمان راسخ خود به برادر عقیدتیم مسعود و خواهر مریم اعلام میکنم من هم در پشت سر فرزندم و با تبعیت از تمام خواهران و برادرانم با تمام توان فریاد می زنم حاضر، حاضر، حاضر. آری، محمد علی حاج آقایی و همرزم دلیرش جعفر کاظمی به این ترتیب تا روز آزادی ایران جاودان شد و در تمامی صحنه‌های رزم مردم ایران از اشرف تا تهران حضور دارد.